سلام، روزتون بخیر. امیدوارم که حال همتون خوب باشه. با یه آموزش باحال دیگه برگشتم خدمت شما دوستای عزیز. تو این آموزش میخوایم یاد بدیم که چجوری در نرم افزار سینما 4D خیلی سریعتر بتونیم رندر بگیریم، یعنی یه رندر واقعی و ریالستیک بتونیم با سرعت بالا بگیریم با همون سیستم و امکاناتی که داریم. البته خودتون میدونید اگر قرار باشه توی این نرم افزار از امکانات گلوبال ایلومینیشن و آمبینت اکلوژن استفاده بکنیم، مدت زمان رندر یه مقدار بالا میبره. و اگر حالا قرار باشه به صورت انیمیشن باشه، یعنی مثلا بیایم 100 فریم 500 فریم 1000 فریم رو رندر بگیریم، قطعا یه چند روزی زمان نیاز داریم. خب حالا چجوری میتونیم با یه ترفند ساده مدت زمان رندرمون رو کم بکنیم؟ قبل از اینکه به سراغ آموزش بریم، اگر کانال ما رو سابسکرایب نکردین، روی دکمه سابسکرایب این پایین زیر ویدیو حتما کلیک بکنید، روی زنگوله کنارش بزنید که شما جزو اولین نفراتی باشید که ویدیوهای ما رو میبینید و اگر ویدیو جدیدی گذاشتم حتما مطلع بشید. ممنون از همتون. حالا به سراغ آموزش میریم. برای شروع اینجا یه صحنه خیلی ساده میخوایم درست بکنیم، چون نیاز به امکانات خاصی نداریم. با یه دونه صفحه ساده به عنوان بک، که البته تو این آموزش اگر دقت بکنید چند تا نکته هست. یکیش همین درست کردن صحنه و بک‌گراند هست. خوب بهش نگاه بکنید که ببینید چجوری از این ابزارها استفاده میکنیم. برای این هیت سگمنتش رو روی 1 قرار میدم و ویت سگمنتش رو روی مثلا 150، یه عدد بالا، چون میخوایم اینجوری به صورت در راستای محور ایکسش خمیدگی ایجاد بکنم و یه دونه بک دراپ برای صحنه خودم بسازم. حالا از اینجا ببینید روی این گزینه بند یا اینجوری باز میکنین روی این، در موقعی که این صفحه من انتخاب شده کلید شیفت رو نگه میدارم، روش کلیک میکنم، این زیر مجموعه این میشه. همونطور که میدونید دفورمرها برای اینکه بتونن کار بکنن و تأثیر بذارن باید زیر مجموعه یکی از آبجکت ها باشه. خب حالا این چون اومد زیر مجموعه این، یه مقدار ابعادش رو من تغییر میدم. ببینید مثلا توی این مقدار و این که باید بچرخونیمش با گرفتن کلید شیفت به صورت خیلی دقیق و استریت 90 درجه اونو میچرخونم. یه مقدارم از این طرف قطرش رو بیشتر میکنم و مقدار استریت رو یه مقدار بالا میارم تا عدد 90 دقیقاً. حالا ببینید یه دونه بک دراپ خیلی ساده برای کارم ساختم. حالا از این ببینید تنظیماتش همش دم دست دیگه، یعنی میتونم طول عرضش رو هر جوری که دلم میخواد تغییر بدم و عرضش رو هر جوری که نیاز دارم، بستگی به حجم صحنه خودم داره. این بند هم ببینید میزان خمیدگیش اینجا با این اندازه قابل تغییره، یعنی من اگه مقدارش رو بزرگتر بکنم میتونم خمیدگی رو، طول خمیدگی رو بیشتر کنم و یه مقداری هم میتونم به عقب ببرمش تا اینجا که صحنه خودم رو، آبجکت خودم رو اینجا قرار بدم. خب حالا آبجکتی که اینجا میخوام بسازم، مثلا یه دونه سیلندر اینجا قرار میدم، قطرش رو یه مقداری زیادتر میکنم و ارتفاعش رو از نمای سمت راست تنظیم میکنم. دقیقا میارمش مماس میکنم با این صفحه زیری به این صورت. روی اون مثلا یه دونه کیوب قرار میدم. دقت بکنید ابعادش رو میخوام مثلا این به عنوان یه شیشه باشه که این داخل اون قرار گرفته. ابعادش رو روی 50، ایکسش و زد 50 و ارتفاع مثلا 80 قرار میدم از زاویه سمت راست. حالا جایی که اونو لازم دارم تنظیم میکنم. ببینید روی این صفحه قرار گرفت به این صورت. حالا کاری که میکنم یه دونه اسفیر میسازم
بازم به نمای سمت راست میام. اول از همه سگمنت های اسفیر رو یه مقدار زیاد میکنم، مثلا عدد 60 رو براش قرار میدم که این سطح کره من خیلی صاف و منظم باشه. دقت بکنید مثلا وقتی اولش 24 بود میبینید یه مقدار شکستگی داریم، ولی من میام عددش رو روی 60 یا بیشتر یا هر عددی که لازمه تنظیم میکنم. اسکیل میدم یه مقدار و بعد اون رو جایی که میخوام قرار میدم. این لبه ها رو میخوام مماس کنم، ببینید اینجا. حالا اگر لازم باشه این اسفیر رو به صورت ادیتیبل قرار میدم، روی حالت پالیگان میام و با ابزار سلکت مجددا همه این پالیگان هایی که البته تا اینجاست، همه این پالیگان ها رو انتخاب میکنم و پاک میکنم و حالا این کره من تا همینجا بیشتر امتداد نداره. خب حالا بحث متریاله. ببینید متریال رو خیلی ساده هر جوری که شما بلدین و نیاز دارین میتونین بسازین. فقط برای اینکه مدت زمان آموزش یه مقدار سریعتر بشه و نتیجه گیریمون بهتر بشه، من میام از متریال های آماده‌ای که خودم اینجا دارم استفاده میکنم. یه دونه متریال سرامیک برای کف نیاز دارم، یه متریال رنگی هر کدوم که به نظرم جالب بیاد، مثلا این یه دونم دیگه. چه رنگی کنار این بذاریم؟ مثلا یه صورتی. و برمیگردم از قسمت شیشه ها یه دونه شیشه ساده مثل این یا این هم انتخاب میکنم. خب همینا فکر میکنم کفایت میکنه. حالا این متریال سرامیک رو ببینید میتونید یا روی این سطح قرار بدین یا مستقیما روی آبجکتش قرار بدین. متریال بعدی رو روی سیلندر قرار میدم، روی کیوب خودم صورتی، و متریال شیشه رو روی این اسفیر اینجا که به این صورت در میاد. خب حالا صحنه ما تقریبا آماده است. حالا فقط میمونه مسئله ساخت دوربین و نورپردازی و رندر. یه دوربین میسازم با همین زاویه، یه زاویه که برای رندر مناسب باشه. فکر میکنم خوبه. تیکه اون رو فعال میکنم. آره اینجا تیکش رو فعال میکنم که دوربین هم فعال باشه. حالا یکی از راه‌های نورپردازی خیلی خوب و ریالستیکی که توی نرم افزار سینما 4D میتونیم ازش استفاده بکنیم، استفاده از یک عکس یا فایل HDRI به عنوان اسکای. یعنی ما میتونیم برای محیط اطراف environment و اسکای خودمون یه HDRI بذاریم و عملیات نوردهی رو و نورپردازی رو با استفاده از اون آسمون انجام بدیم. خب اول من یه دونه اسکای از این قسمت میسازم که قرار گرفت. حالا متریال HDRI چجوری ساخته میشه؟ خوب دقت بکنین دوستان. دوبار کلیک میکنم، یه متریال جدید اینجا باز میشه، روش دوبار کلیک میکنم مجددا. کالر و رفلکتنس هر جفتش رو خاموش میکنم. به گزینه لومینانس میام و از قسمت تکسچر از فایل HDRI که قبلا دانلود کردیم و توی هارد موجود هست یکیشو انتخاب میکنم. حالا مثلا این یکی. این فایل HDRI رو براتون توی دسکریپشن آموزش زیر ویدیو قرار میدم. اگر دوست داشتین دانلود کنید و ازش استفاده کنید. به صورت ببینید 2K و با کیفیت خیلی بالا هست. HDRI دیگه هم داریم به صورت 4K. حالا من مثلا بیا از این یکی استفاده میکنم که کیفیت بهتری داشته باشه. برای شما هم فایلش رو قرار میدم. سوال میپرسه که این فایل رو توی آدرس این پروژه کپی کنم یا نه. حالا ما فعلا نیاز نداریم، میگم نه. خب اینم باید فعال بکنین، روشن نکرده بودم. حالا ببینید این متریال من به این صورت در اومد. یه فایل HDRI، یه تصویر روی این قرار گرفت.
حالا کافیه که این متریال رو بکشم و روی اسکای قرار بدم. حالا قسمت رندر هست و تنظیمات رندر ستینگ. این قسمت یه مقداری دقت بکنید. روی گزینه رندر ستینگ کلیک میکنم، میام از قسمت افکت، اول از همه Ambient Occlusion فعالش میکنم که باعث میشه سایه های قشنگتر و نرمتری بگیره شکل ما و خیلی شکل طبیعی تر و واقعی تری پیدا بکنه. و بعد از اون گزینه Global Illumination. خب با استفاده از این دوتا گزینه یه رندر خیلی واقعی و جذاب میتونیم بگیریم. روی این گزینه برای رندر کلیک میکنم تا ببینیم نتیجه کارمون چی میشه. خب حالا صبر میکنم تا مدت زمان رندر بگذره. خب نتیجه رندر خیلی دلچسب نیست، ترجیح میدم از یه دونه HDRI دیگه استفاده بکنم. خب HDRI رو میخوام عوض بکنم چون خیلی توی این تصویر به درد من نخورد. مجددا از اینجا یه دونه دیگه رو، حالا همین که اول میخواستیم رو انتخاب میکنم. نو، این تصویر روی این قرار داره. مجددا ببینیم که حاصل کار چی میشه. خب این تصویر برای نوردهی این صحنه من خیلی مناسب تره. حالا ببینید یه صحنه خیلی ساده و ابتدایی. من اول این تصویر قبلی رو پاک میکنم، دیلیت. یه تصویر خیلی ساده با دو تا آبجکت بسیار ساده، متریال ساده که هیچ جزئیاتی توی صحنه ما نیست و یک نورپردازی خیلی اولیه، یعنی هیچ آبجکت و افکت خاصی توی صحنه نداریم و یه تک فریم با یه سایز، فکر میکنم سایز رو اینجا میبینیم، بله 1280 در 720. دقت بکنید 19 ثانیه طول کشید. حالا مثلا شما تصور کنید اگر قرار باشه سایز بزرگتر، مثلا سایز 1080 یا HD، سایز 2K یا 4K بخوایم رندر بگیریم، یا حتی اگه قرار باشه به صورت انیمیشن باشه، مثلا دوربین ما حرکت بکنه یا یه اتفاقی انیمیشنی توی این جام ما، ظرف ما اتفاق بیفته، افکت نوری داشته باشه، پارتیکل داشته باشه، مدت زمان رندر برای هر فریم دیگه خیلی بالا میره و مثلا برای یک انیمیشن 10 ثانیه‌ای باید احتمالاً چند روز معطل رندر باشیم. خب پس اینجوری کار ما خیلی سخت میشه. حالا اون ترفندی که اول آموزش بهتون گفتم که سریعتر رندر بگیریم چیه؟ الان میگم بهتون. اینو ببندم. اول از همیم رندر ستینگ، گلوبال ایلومینیشن رو خاموش میکنم چون بیشترین زمان رو این به خودش اختصاص میده. تازه اگر دقت بکنید، بزنید روشن بکنم، من روی تنظیمات دیفالت و با کمترین انگار حجم ازش استفاده کردم. اگر بیایم از پریست های مختلفش استفاده کنیم زمان رندر رو گاهن بیشتر میکنه. اول از همه اینو خاموش میکنم. از این قسمت، از قسمت نورها، یه لایت ساده انتخاب میکنم و اون قسمتی که مهمه، اون قسمت ترفندی اینجاست. روی این گزینه ببینید روی نور کلیک میکنید، روی این گزینه Ambient Illumination کلیک میکنم، صحنه مجددا روشن میشه. حالا حجم نورش چون یه مقدار زیاده، اینتنسیتیشو به جای 100% روی 80% قرار میدم. یه مقدارم ساتوریشنشو مثلا 3% یا 4% روی نور زرد افزایش میدم. پس چی شد؟ یه دونه لایت گذاشتیم با روشن کردن گزینه Ambient Illumination و از این قسمت Global Illumination رو خاموش کردیم توی تنظیمات رندر ستینگ. حالا مجددا رندر میگیرم. ببینید همون صحنه با همون مشخصات این دفعه به جای 19 ثانیه توی 5 ثانیه رندر گرفته شد. و یه تفاوت دیگه، اینو بر اساس تجربه میگم خدمت شما. ببینید توی این تصویر بک‌گراند اگه دقت بکنید یه سری حاله وجود داره، هایلایت و
تیرگی و روشنی قرار داره که این روی تمام تصویر من هست. توی یه انیمیشنی که مثلا یه آبجکتی، یه جسمی قرار باشه بچرخه یا انیمیت دوربین روش قرار بگیره که مثلا زاویه نورم تغییر میکنه، توی هر فریم اینها متفاوتن و یکسان نیست. مثل ویدیوی ساخت ماشین لباسشویی به صورت تایم لپس قرار دادم، لینکش این بالا قرار میدم، حتما اونم سر بزنید نگاه کنید. ببینید اون انیمیشنی که به اون دادیم و شروع میکنه به چرخش، اگر قرار باشه از این سیستم نوردهی استفاده بکنیم، هر ثانیه اینها عوض میشه، یعنی در واقع هر فریم عوض میشه. و توی انیمیشن مثلا 3 ثانیه‌ای 10 ثانیه‌ای نهایی شما یک سره در حال چشمک زدنه، یعنی یه بک‌گراند سفید یا روی آبجکتتون یه سره داره چشمک میزنه و اصلا جالب نیست. اما توی این حالت اگه دقت کنید همه چیز صاف و یک دسته و دیگه اون چشمک زدن رو روی آبجکتمون یا روی بک‌گراند دیگه نداریم. خب یه بار دیگه مرور میکنم. ببینید تنظیمات، یه دونه اسکای اینجا ساختیم با یه دونه متریال HDRI برای نوردهی اصلی، یه دونه لایت که فقط ambient illumination رو روشن کردیم و دیگه نیاز به گلوبال ایلومینیشن هم نداریم. با این تنظیمات میتونید رندر خودتون رو، مدت زمان رندرتون رو به طرز چشمگیری کاهش بدید. امیدوارم که از دیدن این آموزش لذت برده باشید و مفید باشه براتون. آرزوی موفقیت دارم برای همه شما عزیزان. شاد و پیروز باشید. خدا نگهدار.